سلام به شنونده های خوش فرکانس روانپاد. سارا هستم. امروز میخوایم در مورد یک گونه نادر صحبت کنیم. شاید فکر کنید منقرض شدن، اما نه، اونها بین ما راه میرن. شاید همین الان یکی از اونها کنار شما در مترو نشسته باشه و به جای اسکرول کردن اینستاگرام به صف خیره شده باشه. ما میخوایم پرونده آدم‌های بدون گوشی رو باز کنیم. نه پدر بزرگ‌هایی که تکنولوژی رو نمیفهمن و نه کسایی که توان خرید مالیش رو ندارن. ما درباره کسانی حرف میزنیم که انتخاب کردن در این ماتریکس دیجیتال نباشن. کسانی که گوشی هوشمند ندارن. از منظر روانکاوی این آدم‌ها چه کسانی هستند؟ آیا اونها روشنفکران واقعی هستند یا فراری هایی که از واقعیت میترسند؟ در دقایق پیش رو میخوایم لایه های روانی این نافرمانی مدنی دیجیتال رو بشکافیم. کمربندهای ایمنی ذهنتون رو ببندید چون قراره به عمق ناخودآگاهتون بریم. بیایید صادق باشیم. گوشی‌های هوشمند ما دیگه فقط یه ابزار نیستن. اونها امتداد بدن ما شدن. فروید اگر زنده بود احتمالاً گوشی موبایل رو بخشی از ایگو یا من ما تعریف می‌کرد. وقتی گوشی ندارید انگار بخشی از اندامتون قطع شده. اما اون آدمی که داوطلبانه این قطع عضو رو میپذیره چه پیامی به ما میده؟ اولین تحلیل روانکاوانه اینه: بازپسگیری خود از دیگری. در دنیای امروز هویت ما تا حد زیادی رابطه‌ای شده. ما هستیم چون دیده میشیم، لایک میگیریم، پس وجود داریم. اما فردی که گوشی هوشمند رو کنار میذاره در حال یک شورش بزرگه. اون میگه من برای احساس بودن نیاز به تایید دیگری ندارم. این سطح بالایی از استقلال درونیه. روانشناسی به ما میگه افرادی که گوشی‌های هوشمند رو حذف میکنن اغلب کسانی هستند که منبع کنترل درونی قدرتمندی دارن. اونها ارزش رو از درون استخراج میکنن، نه از بیرون. اونها از اینکه دیده نشن وحشتی ندارن. در واقع اونها از نامرئی بودن لذت میبرن. تصور کنید چقدر باید اعتماد به نفس یا شاید هم خودشیفتگی پنهان داشته باشین که بگین دنیا اگه کاری با من داره باید تلاش کنه تا من رو پیدا کنه. من همیشه در دسترس نیستم. همه ما با واژه ترس از دست دادن آشناییم. این اضطرابی هست که ما رو ساعت 2 نصف شب بیدار نگه می‌داره تا استوری ها رو چک کنیم. اما آدم‌های بدون گوشی قهرمانان جمو یا لذت از دست دادن هستند. از نظر روانکاوی این افراد بر اضطراب طرد شدن غلبه کردند. بیایید عمیق‌تر بشیم. ریشه اعتیاد ما به گوشی ترس باستانی انسان از تنهایی و رها شدن از قبیله است. وقتی آنلاین هستیم حس می‌کنیم به قبیله وصلیم. کسی که گوشی نداره با بزرگترین ترس بشر روبرو شده: تنهایی وجودی. این آدم‌ها یک ویژگی روانی عجیب دارند: تحمل ابهام. وقتی گوشی ندارید نمیدونید الان دوستاتون کجا هستن، نمیدونید هوا دقیقاً 1 ساعت دیگه چطور میشه، نمیدونید ترند توییتر چیه. این ندانستن برای ذهن مدرن ما شکنجه است، اما برای اونا یه تمرین ذهنیه. اونها یاد گرفتن با عدم قطعیت زندگی کنند. این نشان دهنده یک ساختار روانی سفت و سخت نیست، بلکه
نشانه یک روان منعطفه که نیازی به کنترل لحظه به لحظه محیط نداره. اما صبر کنید، بیایید خیلی هم اونها رو قهرمان جلوه ندیم. روانکاوی همیشه به دنبال سایه هاست. آیا نداشتن گوشی همیشه نشانه سلامت روانه؟ لزوما نه. بیایید روی دیگه سکه رو ببینیم. گاهی اوقات حذف گوشی هوشمند مکانیزمی دفاعی به نام اجتنابه. دنیای مدرن پیچیده پر سر و صدا و خشنه. اخبار بد، فشارهای اقتصادی، مقایسه‌های اجتماعی، همه اینها در اون مستطیل سیاه جمع شدن. برخی از این افراد بدون گوشی در واقع شخصیت‌های به شدت اضطرابی یا اجتنابی دارن. اونها نمیتونن حجم اطلاعات رو پردازش کنن، پس صورت مسئله رو پاک میکنن. مثل کودکی که گوشهاش رو میگیره تا صدای دعوای پدر و مادرش رو نشنوه. در روانشناسی به این حالت حساسیت به تحریک پیش از حد میگیم. سیستم عصبی این افراد توانایی فیلتر کردن نویزهای دیجیتال رو نداره، پس اونها به غار تنهایی خودشون پناه میبرن. پس مرز باریکی وجود داره بین عارف بودن و فراری بودن. آیا اونها گوشی ندارن چون میخوان در لحظه زندگی کنن؟ یا گوشی ندارن چون توانایی مدیریت روابط پیچیده اجتماعی در عصر دیجیتال رو ندارن؟ یک نکته ظریف دیگه میل به تمایزه. در دنیایی که همه مثل هم هستن، متفاوت بودن یک نیاز روانیه. برای برخی نداشتن گوشی یک ژسته، یک پوز روشنفکری، نوعی خودشیفتگی وارونه که فریاد میزنه ببینید من چقدر خاصم، من برده تکنولوژی نیستم. اینجا نداشتن گوشی دقیقاً همون کارکردی رو داره که داشتن آخرین مدل آیفون برای دیگران، ابزاری برای فخر فروشی و ارضای ایگو. بیایید از تحلیل‌های بدبینانه فاصله بگیریم و به زیباترین بخش روانشناسی این افراد بپردازیم: کیفیت حضور. شری تورکل، روانشناس مشهور میت، جمله تکان دهنده‌ای داره: ما با هم هستیم اما تنهاییم. اما آدم‌های بدون گوشی وقتی با شما قهوه می‌خورن واقعاً با شما هستن. اونها راه فراری ندارن. اگر بحث خسته کننده‌ای بشه نمیتونن گوشی رو چک بکنن. اونها مجبورن در چشم‌های شما نگاه بکنن، مجبورن سکوت رو تحمل کنن و مجبورن گوش بدن. از نظر روانکاوی اونها ظرفیت ابژه بودن رو بازسازی میکنن، یعنی اجازه میدن شما اونها رو تمام و کمال تجربه کنید. اونا تیکه تیکه نیستن. وقتی در پارک راه میرن درخت رو میبینن، نه استوری درخت رو. ذهن اونها مثل یک هارد دیسک دیفراگ شده، یک پارچه، متمرکز و آروم. اونها چیزی رو تجربه میکنن که ما گم کردیم: خلوت با تنهایی فرق داره. خلوت یعنی توانایی با خود بودن بدون احساس نقص. این افراد در خلوت خودشون رو بازسازی میکنن، در حالی که ما در شلوغی مجازی خودمون رو تکه تکه میکنیم. خب دوستان، به پایان این سفر ذهنی رسیدیم. ما آدم‌های بدون گوشی رو کالبد شکافی کردیم. دیدیم که اونها طیفی از شورشگران آگاه یا فراریان مضطرب هستند. اما چه چیزی میتونیم از اونها یاد بگیریم؟ لازم نیست همین فردا گوشیتون رو به دیوار بکوبید یا سیم کارتتون رو قورت بدید. نه، پیام روانشناسی اونها برای ما اینه:
کنترل رو پس بگیر. اینکه آگاه باشیم توجه ما گرانترین سرمایه ماست که شرکت‌های بزرگ بر سر اون می‌جنگن. آدمی که گوشی نداره به ما یادآوری میکنه که زندگی واقعی با رزپشن فورکا در نمایشگر اتفاق نمیفته، بلکه در بوی خاک بارون خورده، در لرزش صدای یک دوست هنگام بغض و در سکوت عمیق یک شب پرستاره جریان داره. شاید وقتش رسیده که ما هم گاهی، فقط گاهی، ادای اونها رو در بیاریم. گوشی رو روی حالت پرواز بذاریم و تمرین کنیم که فقط باشیم بدون اینکه اون رو ثبت کنیم. ممنونم که تا این لحظه گوش دادید. سارا هستم و باز هم خوشحالم که در خدمتتون بودم. حالا نوبت شماست. چالش این هفته ما اینه: آیا میتونید فردا فقط برای 2 ساعت گوشیتون رو خاموش کنید و توی یک پارک قدم بزنید؟ اگر زنده موندید تجربتون رو برای ما بنویسید. مراقب خودتون و لحظه های نابتون باشید. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.